کابوس من هر بار هرزگیاتو از مردم شنیدم، بعد ما توی شهر ازش نمیگن. تو زدی به سیم آخر هرزگیات، رنگ خوبی نیست قرمز اما بهت میاد. اومدم سراغت از پا نیفتی، دیدم براتو گفتی، بلندای قدت افتادی از چشم. تو یه روزی خیلی از این مردم میگفتی، نداد این دل به